درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 348مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و بعد فصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. حاکمانی که با دروغ به قدرت می رسند به دروغ قدرت می دهند. حکومت دروغ ارزش‌های اخلاقی رو وارونه میکنه و ثروت میشه معیار و ظاهر میشه پاسخ. دزد دارا میشه و درستکار ندار و بدین ترتیب حکومت دروغگویان به حکومت دزدان دروغگو تغییر شکل میده. بسیاری از مشکلات جامعه ناشی از بی‌تفاوتی عمومی به دزدی حاکمانه. در برنامه این هفته به فساد در مؤسسه اعتباری ملل پرداخته شده و از چگونگی بسته شدن و بسته ماندن چشم مسئولین بر روی این دزدی برجسته آگاه می‌شویم. مؤسسه اعتباری ملل در سال 1366 با نام صندوق قرض‌الحسنی عسکریه توسط چند روحانی جوان با هدف پرداخت وام قرض‌الحسنه بدون کارمزد به اقشار کم درآمد مناطق پایین شهر مشهد تأسیس شد. در سال 1373 با اخذ مجوز از وزارت تعاون به عنوان یک تعاونی اعتبار آزاد به فعالیت ادامه داد. در سالهای 81 و 82 اکثر صندوق‌های خصوصی ورشکست و جمع‌آوری شدند، مانند صندوق قائم المهدی مشهد و همین صندوق عسکریه. صندوق عسکریه در اون زمان چند شعبه کوچیک در مناطق ضعیف مشهد داشت که به مرحله ورشکستگی کامل رسیده بود، اما با حمایت مراجع قضایی و شخص قاضی حسن صادقی نیا ورشکست نشد. اما پولهای بسیاری از سپرده‌گذاران رو پرداخت نکرد. بسیاری از مردم کل دارایی زندگیشون رو از دست دادند. اما گردانندگان این صندوق نه تنها توبیخ نشدند یا مجازات نشدند، بلکه همچنان در پست‌های خودشون باقی موندند و این صندوق هم منحل نشد. قاضی حسن صادقی نیا هم به پاس این خدمتش سالها به عنوان مشاور حقوقی مدیرعامل صندوق عسکریه بود و پس از بازنشستگی از قوه قضاییه هم با یه تیم جدیدی که به خودش آورد به تعاونی عسکریه ریاست اداره کل حقوقی تعاونی عسکریه رو به دست گرفت. و امروز که اسم تعاونی عسکریه شده مؤسسه ملل هم همچنان تیم قاضی حسن صادقی نیا اداره حقوقی مؤسسه اعتباری ملل رو مدیریت میکنه. همونطور که پیشتر اشاره شد، پای این مؤسسه توسط چند روحانی جوان بنا شده و کم کم هر کدومشون اطرافیانشون هم اضافه کردن به این مؤسسه. تمام مدیران مهم بخش‌های مختلف و شرکت‌ها به صورت مستقیم و غیر مستقیم وابسته به همین افرادن. این افراد یعنی این مدیران خودشون هم در مؤسسه و هم در شرکت‌های زیر مجموعه دارای سمت‌های مدیریتی هستند و همه به نوعی رابطه آشنایی نزدیک با هم دارن. اکثراً هم در یک مدرسه علمیه طلبه بودن با هم. پافشاری مدیران اصلی مؤسسه به تقسیم پست‌های مدیریتی بین خودشون سبب شده بعضاً یک نفر همزمان دارای بیش از 20 پست مدیریتی در مؤسسه ملل و در شرکت‌های خصوصی باشه. در اواسط دهه 60 این افراد تصمیم به تشکیل یک صندوق خانوادگی میگیرند که بین اعضای خانواده خودشون پول جمع کنند و وام بدن. کمی بعد این رویه رو بین همروستایی‌های خود گسترش میدن. سپس همشهری‌ها و به قدری گسترده میشه که به تأسیس تعاونی عسکریه در سال 73 میانجامه. در اون زمان وزارت تعاونی وجود داشت که برای این تعاونی‌ها مجوز صادر میکرد، یعنی زمان اکبر هاشمی رفسنجانی این اتفاق افتاد. مدیران این تعاونی به غیر از اطرافیان و آشنایان اشخاص مهم و کاررانداز در دستگاه‌های قضایی و دیگر سازمان‌های مهم کشور رو هم در این مجموعه به خدمت گرفتند. اکثر مدیران فاقد سواد کافی و یا دارای سواد غیر مرتبط با کار خودشون میباشن، یعنی از اول بودن الان هم هنوز همون جوریه و فقط به واسطه ارتباطات به کار گرفته شدن. بانک مرکزی جمهوری اسلامی از سال 87 به بعد اعلام کرد کل تعاونی ها باید مجوز فعالیت خودشون از بانک مرکزی بگیرن و از این بعد مجوز وزارت تعاون اعتباری نداره. البته دلیلش یکی از دلایلش اینه که وزارت تعاون کلا منحل شد و در وزارت کار ادغام شد در زمان احمدی نژاد. یکی از شروط مهم صدور مجوز از جانب بانک مرکزی تبدیل شدن این تعاونی ها به شرکت سهامی عام بود.
برای این منظور تعاونی‌ها باید سرمایه ثبتی و اولیه خودشون رو به مبلغ 150 میلیارد تومان نشون میدادن. تعاونی‌ها موظف بودن این مبلغ رو از محل فروش سهام به مردم تأمین کنند. در سال 90 تعاونی عسکری برای فروش سهام پذیره‌نویسی کرد و این سرمایه رو ثبت کردند، اما فقط کمتر از 5% از سهام‌ها رو به مردم فروختند. 95% سهام‌ها رو با دور زدن قوانین بانک مرکزی به خودشون و خانواده‌هاشون و اطرافیانشون رسوندن. این دزدی بزرگ به لطف چشم‌های بسته مسئولین بانک مرکزی رقم خورد. توجه داشته باشین 150 میلیارد تومان سال 90 معادل 150 میلیون دلار ارزش داشت و اصلا پول کمی نبود. تأمین چنین مبلغی به عنوان آورده نقدی جهت ثبت سرمایه اولیه مؤسسه برای افرادی که کل دارایی اونها به یک آپارتمان و نهایتاً یک ماشین ایرانی محدود بود غیر ممکن به نظر می رسید. این سرمایه نجومی از محل وام هایی که از خود مؤسسه اخذ شده بود تأمین شد. بدین ترتیب که مؤسسه ملل که در اون زمان عسکری نام داشت به مدیران اصلی خودش و آشنایان مدیران وام‌های میلیاردی با بهره بسیار پایین اعطا کرد که با همون وام‌ها سهام یعنی 150 میلیارد تومان رو نشون دادن به بانک مرکزی. شایان ذکر است که ضمانت این وام‌ها یک فقره حواله تعاونی عسکریه بود که بر اساس قوانین بانکی تخلف محسوب میشه. یعنی حواله بانکی خودشون اعتبار وامی بود که از بانک خودشون میخواستن بگیرن. این هم از معجزات اسلامه. سرمایه سهامداران باید توسط اداره مبارزه با پولشویی بانک مرکزی بررسی میشد و بر اساس قوانین بانک مرکزی خرید سهام با وام تخلفه و باید ابطال میشد و در صورت تایید تخلف مجوز ادامه فعالیت از درجه اعتبار ساقط میشد. جهت عدم دسترسی بازرسان بانک مرکزی به اسناد این وام‌ها، دسترسی به پرونده وام‌ها در نرم افزار قدیمی تعاونی اعتباری عسکریه کاملا بسته شد و به نرم افزار جدید انتقال داده شد. شاید هم این یه بازی بود فقط برای اینکه نشون بدن نتونستن بررسی بکنن این منابع این پولو. بیش از 90% سرمایه آورده شده مؤسسه ملل از محل وام‌هایی تامین شده بود که توسط اعضای خانواده مدیران مؤسسه از مؤسسه گرفته شده بود. در این مدت مدیران مؤسسه اعتباری ملل موفق شدند بانک مرکزی جمهوری اسلامی رو متقاعد کنند به یه روش‌هایی که چشمشون رو بر روی این تخلف خانوادگی ببندن. یعنی بانک مرکزی چشش روی این تخلف خانوادگی ببنده و بدین ترتیب مدیران برجسته مؤسسه ملل به همراه خانواده‌هاشون صاحب بیش از 90% سهام مؤسسه اعتباری ملل شدند. اگه این نفوذها صورت نگرفته بود، این تعاونی هم مثل دیگه تعاونی‌های دیگه در همون سال 87 تا 92 منحل میشد. رابطه سید امین جوادی با 2 رئیس بانک مرکزی در زمان احمدی نژاد در نادیده گرفته شدن این تخلف یا تقلب نقش برجسته‌ای داشت. آقای طهماسب مظاهری خرزنی سال 86 و 87 ریاست بانک مرکزی رو داشت و آقای محمود بهمنی سال 88 تا 92 ریاست بانک مرکزی رو داشت که هر دو با این خانواده جوادی یعنی مدیر عامل مؤسسه ملل امروز و تعاونی عسکری اون روز رابطه نزدیک داشتن. مظاهری مدت‌ها مشاور شخصی سید امین جوادی در مؤسسه بود و عضو هیئت مدیره شرکت‌های زیرمجموعه مثل شرکت عمران نوین توس جاودان بود. در نهایت این تعاونی با اعمال نفوذها به مؤسسه مالی و اعتباری عسکری سهامی عام تبدیل شد. چند سال قبل بانک مرکزی خواستار تغییر نام مؤسسات مالی اعتباری که با نام ائمه فعالیت می‌کنند شد. بدین ترتیب تعاونی عسکریه به مؤسسه اعتباری ملل تغییر نام داد. نماد معاملاتی مؤسسه اعتباری ملل در مورخ 24 بهمن 95 در بازار دوم فرابورس بازگشایی شد و مجاز شد و کم کم سهام این مؤسسه به بازار اصلی بورس هم وارد شد و در این بازار با نماد و ملل خرید و فروش میشه. الان هر عدد سهم این مؤسسه با ارزش اسمی 100 تومان وارد بازار شد، اما در خیلی مقاطع به مبلغ 50 تومان و کمتر هم رسید و همچنان خریدار نداشت. با ورود به بازار بورس و در سال 99 ارزش این سهام به 2000 تومان رسید
اکنون هر عدد سهام این مؤسسه 1600 تومنه، در حالی که سهام بسیاری از بانک‌های بزرگ کشور که در بورس هستند زیر 600 تومن معامله میشه. برای مثال بانک تجارت 377 تومن، بانک صادرات 361 تومن و بانک ملت 531 تومنه. اما وام‌های میلیاردی مدیران چگونه تصفیه شدند؟ هر ساله با تشکیل مجمع با حضور سهامداران سود مؤسسه تقسیم میشه. از اونجا که بیش از 90% سهام به مدیران و خانواده مدیران تعلق داره، مجمع عمومی به طور خصوصی برگزار میشه. در این مجمع خصوصی سود سهام مؤسسه بین سهامداران تقسیم میشه و بازپرداخت وام‌های سهامداران از محل همون سودها تصفیه شد. یعنی سود سهامی که با پول وام خریداری شده بود اصل وام رو پرداخت کرد. این هم از معجزات اسلامه. مؤسسه اعتباری ملل سرانجام با امضای ولی‌الله سیف مجوز رسمی فعالیت خودش رو به عنوان مؤسسه اعتباری در سال 92 از بانک مرکزی دریافت کرد. ولی‌الله سیف همون کسیه که مجوز مؤسسه اعتباری کاسپیان رو هم صادر کرده بود و امضا کرده بود زیرش، که اون مؤسسه شامل 8 تعاونی بود. ولی مدتی نگذشت که مؤسسه کاسپیان به مشکل خورد و بانک مرکزی هیچ حمایتی از سپرده‌گذاران این مؤسسه نکرد و فقط مؤسسه رو منحل اعلام کرد. سپرده‌گذاران این مؤسسه هم بعد از چند سال دوندگی و برگزاری تجمعات متعدد و خوردن باتوم و گاز اشک‌آور همچنان موفق به بازپسگیری کل سپرده‌هاشون نشدند. در مجامع نمایشی مؤسسه ملل تا زمانی که نیاز به توزیع سود جهت تصفیه وام‌ها بود، سود توزیع می‌شد. اما پس از تصفیه کامل وام‌ها به جای دریافت سود، حق تقدم سهام می‌گرفتند مدیران. یعنی به جای دریافت سود معادل مبلغ اون سوده سهام 100 تومانی به اصل سهام‌های خودشون اضافه می‌کردن و در نتیجه مقدار سهمشون بزرگتر می‌شد یا بیشتر می‌شد. در نهایت با همین روش هر کدوم صاحب هزاران میلیارد تومان سهام مؤسسه شده که همکنون از طریق بازار بورس در حال فروش این سهام‌ها به مردم هستند. این لیست سهامداران اصلی مؤسسه ملل. بیش از 65% سهام مؤسسه در اختیار 7 نفر و خانواده هاشونه. 30% هم در اختیار مدیران اصلی و مدیران شرکت‌های زیر مجموعه خودشونه که همگی با هم فامیلن و همروستایی و همشهری و دوستای قدیمی و در واقع کلاً یک خانواده محسوب میشن. نهایتاً 7 نفر اصلی که دارای عمده سهام‌ها میباشن در مجمع عمومی و فوق‌العاده تصمیمات رو اتخاذ میکنن. تا پایان سال 98 فقط 5% این سهام‌ها به مردم عادی فروخته شده. در این مجامع سالیانه تعیین مدیرعامل از بین اعضای هیئت مدیره، تعیین حقوق مدیرعامل و پاداش اعضای هیئت مدیره، حق حضور در جلسات و تقسیم سود سالیانه بین سهامداران تصویب میشه. برگزاری مجامع کاملا فرمالیته و نمایشیه و تصمیمات توسط همین 7 نفر که سهامدار عمده هستند از قبل گرفته شده و جلسات صرفاً برای حفظ ظاهر و با حضور نماینده سازمان بورس برگزار میشه. احتمالاً یه معنویاتی هم به اون نماینده سازمان بورس میرسونن تا اونم چشاشو ببنده. افرادی که در مجامع حضور، یعنی در این مجمع حضور پیدا میکنن، کارمندان مؤسسه هستند که با عنوان سیاهی لشکر و تکمیل شدن صندلی‌های سالن برگزاری مجمع حضور پیدا میکنن. این مؤسسه دارای 340 شعبه و 2210 کارمنده. مبلغ سپرده‌های مردم نزد شعبات این مؤسسه بیش از 17,000 میلیارد تومان برآورد شده که اکثر سپرده‌ها با وعده پرداخت سود بالاتر از نرخ‌های مصوب بانک مرکزی جذب شده. بیش از 60 شرکت خصوصی با عناوین مختلف از محل سرمایه‌های مردم تأسیس شده که عمده سهام و امتیاز اون شرکت‌ها به نام مدیران مؤسسه اعتباری ملل شده. اکثر شرکت‌ها در بخش‌های ساخت و ساز و عمرانی فعالیت دارند و تعداد کمی در بخش بازرگانی و تولید و صنعتیه. مؤسسه ملل صاحب 10 پروژه عظیم ساختمانی در سراسر ایرانه. انواع و اقسام املاک تجاری و مسکونی با قیمت‌های نجومی به نام شرکت‌های مختلف مؤسسه خریداری شده.
هزاران میلیارد تومان از پولهای سپرده‌گذاران در این شرکت‌ها و پروژه‌ها هزینه شده. اعضای اصلی هیئت مدیره این شرکت‌ها فرزندان، دامادها، دوستان، آشنایان، بستگان و همشهری‌های مدیران اصلی هستند که حقوق و مزایا و پاداش‌های فراوانی با عناوین مختلف از این شرکت‌ها دریافت می‌کنند. سوء مدیریت مدیران و نداشتن سواد و تخصص کافی سبب شده بیشتر این شرکت‌ها سالهای طولانی زیانده باشند. با این حال کلیه هزینه‌ها حتی حقوق پرسنل از محل وام‌های دریافتی مؤسسه تامین میشه. حقوق پرسنل اون شرکت‌ها مثل شرکت حمل و نقل بین‌المللی سیرود شبکه در مشهد که یک شرکت حمل و نقلیه که ضررهای زیادی داده تا حالا. کار اصلی این شرکت حمل و نقل مواد سوختی از ایران به اربیل عراق و افغانستان بود. یکی از راه‌های اصلی کسب درآمد نامشروع مدیران این تعاونی پرداخت پول یا وام یا خرید دین چک‌های مردم به شکل نزول و درصدهای بازاری بود. از سال 86 به بعد با گسترش تعداد شعبات و رشد سپرده‌گذاری‌ها منابع مالی مؤسسه رشد کرد. از آنجا که مدیران مؤسسه هنوز بنگاهداری و ایجاد شرکت رو یاد نگرفته بودند، جهت کسب سودهای کلان برای مؤسسه و توزیع سالانه‌شون بین خودشون که سهامدار عمده بودند، مبادرت به پرداخت تسهیلات خرد و کلان کردند. به ارقام مختلف، بدون محدودیت رقمی و بدون گرفتن هیچ نوع استعلامی از گردش مالی حساب بانکی وامگیرنده تا چند صد میلیارد تومان با همین سیستم وام میدادن. البته فقط با معرفی مدیران و با نرخ‌های 32% به بالا. مدیران هم این وسط کمیسیونشون رو میگرفتن، کمیسیون معرفی وامگیرنده. تمامی این وام ها با دریافت حق کمیسیون وام به میزان 10% از اصل وام صورت گرفته. این 10% ما بین مدیران ارشد و معرفین تقسیم می شده. بعضی وقتا بعضی از مدیران ارشد به همدیگه این آدم ها رو معرفی می کردن. به هر حال در یک فقره از این وام ها که در سال 96 لو رفته، شخص وام گیرنده مبلغ 10 میلیارد تومان از مؤسسه وام گرفته. زمانی که نام شرکت تهران دینا وابسته به شرکت‌های چیپس چیتوز و پپسی در فهرست بدهکاران بزرگ مالی آمد، مدیران شرکت تهران دینا منکر گرفتن این پول شدن یا این وام شدن. شرکت و از مؤسسه ملل شکایت کردن بابت این انتشار اسم اونها جزء بدهکاران بانکی. در جریان رسیدگی به شکایت مدیران شرکت تهران دینا، کاشف به عمل اومد که آقای سید عبدالکریم جوادی با اسناد جعلی به آقای نیما یغمایی 10 میلیارد تومان وام داده. وزارت اطلاعات میره دنبال آقای نیما یغمایی که با اسناد جعلی از جوادی ها وام گرفته. اونم ضمن تصدیق استفاده از اسناد جعلی به سربازان گمنام امام زمان گوشزد میکنه که مبلغ 1 میلیارد تومان از 10 میلیارد تومان رو به خود سید جوادی ها پرداخت کرده. از چه طریق؟ این از چه طریق جالب تره. از طریق صرافی پارسیران متعلق به سردار محمود یعقوبی. سرداران سپاه پاسداران صرافی باز کردن. این صرافی در خیابان پاسداران مشهد واقع شده. از طریق این صرافی 300,000 دلار به برادر کوچیکه سید جوادی‌ها یعنی سید حمید پرداخت شده. اونم برده با برادر بزرگش تقسیم کرده. یعنی برادران گمنام امام زمان مدرک و سرنخ این فساد هم دستشون هست، اما سر در نمیارن یا دنبالشون نمیگیرن. شاید اونا می سهمی گرفتن. اینم مختص حکومت اسلامی است. 99% این تسهیلات نزد شعبات سالیان سال معوق گردیده و به رقم‌های بیش از 6 برابر مبلغ اولیه رسیده. 32% نرخ وام، 10% حق کمیسیون وام، 6% جرائم دیرکرد، 5% هزینه‌های اداره ثبت محضر، کارشناسی و بیمه املاک ضمانتی، نرخ واقعی این وام رو برای وام گیرنده به بیش از 53% میرسونه. یعنی عملاً پرداخت این وام غیر ممکن میشه.
و احتمال خیلی زیاد کسی که داره اون وام رو میگیره فقط میخواد اون پول رو بگیره و بخوره، قرار نیست برگردونه. مؤسسه ملل تمام ملک و املاک ضمانتی این وام ها رو در دادگاه به اجرا میذاره و صاحب میشه. حالا یه کسی ممکنه یه ملک مورددار ببره ضمانت بذاره. به هر حال ولی این وام گیرندگان همچنان به مؤسسه بدهکار میمونن و این بدهی سر جاش میمونه با اینکه اون ملک ها رو میگیرن. یکی از عوامل ورشکستگی شرکت پدیده شاندیز مشهد و شرکت‌های زیر مجموعش همین وام ها بود که با این درصدهای عجیب و غریب و پرداخت رشوه‌های سنگین به مدیران عامل اخذ شده بود. با استناد به همون بدهی‌ها ورشکست شد پدیده شاندیز. اگر ما روستا خواسته باشیم بمونیم چی باید بگیم؟ به کجا باید بگیم؟ ما میخوایم روستا بمونیم. این مردم روستایی هایی بودن که حالا شدن شهروندهای شهر شاندیز. اینجا حوالی 37 کیلومتری مشهده که 4 روستای حصار سرخ، سراسیاب، ابرده سفلا و ابرده اولیا در قالب یک طرح جامع تبدیل شدن به شهر شاندیز. چه بسا که گرفتن این وام ها از مؤسسه ملل خودش ترفند برای ورشکست نشان دادن پدیده شاندیز بود تا بتونن زمین‌های با ارزش شاندیز رو که الان توش پروژه تجاری هم ساختن و به زور از کشاورزا و روستایی‌ها خریده بودن بین سپرده‌گذارای شاندیز تقسیم نکنن و بین خودشون تقسیم کنن، بین یه عده کسایی که مردم عادی نمیشناسنشون. در پروسه چندین ساله رسیدگی به پرونده‌های تخلف پدیده شاندیز هیچ وقت اسمی از وام‌های مؤسسه اعتباری ملل و نقش مدیرانش در این ورشکستگی برده نشد یا آورده نشد. مانده وام‌های شرکت پدیده نزد مؤسسه ملل تا سال 97 بیش از 500 میلیارد تومان برآورد شده. محمد رضا جهانبانی، مفسد اقتصادی که در سال 98 محکوم به 20 سال زندان شد، دوست دیرینه سید امین جوادیه. محمد رضا جهانبانی از مؤسسه ملل هم وام‌های کلان دریافت کرده. این وام‌ها به نام شرکت‌های اصلی جهانبانی، شرکت نورابرار و شرکت نصر البرز و به نام برادرزاده‌های اون یونس و سینا جهانبانی گرفته شده. جهانبانی با همین وام‌ها حدود 9% از کل سهام مؤسسه عسکریه رو در سال 90 خریداری کرده. از همون وام‌هایی که مدیرانم می‌گرفتن که بعداً با سودش خود وامو تصفیه می‌کردن. ارزش این 9% در حال حاضر به بیش از 1400 میلیون تومان میرسه. یکی دیگه از راه‌های کسب درآمد نامشروع جهانبانی دریافت پول از مؤسسه ملل و پرداخت اون به افراد دیگه با نرخ‌های بازاری و بازار آزاد بود، یعنی با نرخ‌های بیش از 50%. گفته میشه شرکت تجارت نورابرار که سهامی خاصه است در اصل متعلق به سید امین جوادیه و جهانبانی صرفاً اونو اداره میکرده. جهانبانی به واسطه ارتباطش با مدیران بانک سرمایه سید امین جوادی و مدیران دیگر رو بارها به بانک سرمایه معرفی و وام‌های چند صد میلیاردی براشون گرفته. جهانبانی با بسیاری از افراد بالادست نظام و فرزندانشون ارتباط داشته و به همین واسطه بسیاری از امور مؤسسه ملل رو انجام میداده. گفته میشه جهانبانی با دریافت مبلغ کلانی برای قائم مقام مؤسسه ملل مدرک دانشگاهی دکترای مدیریت هم گرفته. جهانبانی در سال 98 متهم به پرداخت نکردن حدود 1000 میلیارد تومان بدهکاری به بانک شد. یعنی گفتن که 1000 میلیارد تومان وام گرفته و این واماشو برنگردونه. به همین دلیل متهم شد، در حالی که تنها سهام جهانبانی در مؤسسه ملل بیش از 1400 میلیارد تومان ارزش داره. چرا از محل این سهام‌ها بدهی‌های بانک سرمایه صاف نشد یا تعیین تکلیف نشد؟ جالب اینجاست که در پرونده چند هزار میلیارد تومانی بانک سرمایه هم نامی از مؤسسه ملل برده نمیشه. همین پرونده ها که با فرقون میارن توی دادگاه و میگن 17,000 جلده یا 500 جلده، یک کلمه اسم مؤسسه اعتباری ملل توش نیامده یا اگه اومده جایی منتشر نشده. حداقل بسیاری از وام‌های 32% بعد از گذشت چند سال و با شکایت وامگیرندگان از روند غیرقانونی واگذاری وام و تعیین سود و تخلف و رشوه و اینا سوخت میشه. یعنی مؤسسه ملل برای آشکار نشدن تخلفاتش یا تخلفات مدیرانش از پس گرفتن بسیاری از این وام‌ها صرف نظر میکنه
و صرفاً به عنوان معوقات مشکوک الوصول یا سوخت شده در حسابهای مؤسسه میگنجونه این مبالغ. و اما پروژه های ساختمون سازی، عظیمترین و پرهزینه ترین پروژه های ساختمانی این مؤسسه در شهر مشهد، نظیر مجتمع تجاری یاس یا برج هتل مسکونی دورنیکا در بولوار فردوس. در همگی این پروژه ها تکلفات ساختمانی فراوانی انجام گرفته که ادامه پروژه ها رو به لحاظ قانونی از طرف شهرداری مشهد با مشکلاتی روبرو کرده. از این رو مؤسسه ملل بران شد که تا هر طور شده در شهرداری مشهد نفوذ کنه و مشکلات قانونی این پروژه ها رو برطرف کنه. شورای شهر مشهد منفذ مناسبی برای این نفوذ به نظر می رسید. اینگونه شد که سید عبدالکریم جوادی یعنی برادر دومیه در سال 92 برای تصاحب کرسی در شورای شهر مشهد خودش رو کاندید کرد. اما شرط کاندید شدن در انتخابات شورای شهر و انتخابات دیگه داشتن مدرک تحصیلی لیسانس به بالاست. اینجا بود که مشکل بعدی خودنمایی کرد، چرا که آخرین مدرک تحصیلی سید عبدالکریم جوادی تا سال 87 سیکل بود. سال 1387 یعنی در سن 38 سالگی سید عبدالکریم با لابیگری و پرداخت رشوه به باجناق خودش که در آموزش پرورش قوچان کار میکرد موفق به اخذ مدرک دیپلم از هنرستان شهید هاشمی نژاد قوچان شد. سید عبدالکریم قبل از ورود به شورای شهر از طریق افراد مختلف سعی کرد از دانشگاه‌های معتبر کشور مدرک تحصیلی دریافت کنه که موفقیت چندانی کسب نکرد. یعنی خیلی بی‌سوادتر از اون بود که بتونه حتی به صورت نمایشی سر کلاس‌های دانشگاه حاضر بشه. بدین جهت از طریق شخصی به نام محمد رضا امجدی و با پرداخت بیش از 100 میلیون تومان در سال 90 موفق شد مدرک فوق لیسانس مدیریت اقتصادش رو از کشور تاجیکستان اخذ کنه. البته بدون اینکه حتی یک مرتبه وارد کشور تاجیکستان شده باشه. سید عبدالکریم جوادی این مدرک رو در ابتدا برای کاندیداتوری مجلس شورای اسلامی امتحان کرده بود که اتفاقا شورای نگهبان هم همین مدرک تاجیکستانی رو قبول کرده بود و پذیرفته بود و ایشون تایید صلاحیت هم شده بود، اما به اندازه کافی رأی نیاورد و اینجوری شد که این آدم بی سواد از راهیابی به مجلس شورای اسلامی باز ماند. یعنی شورای نگهبان ردش نکرد، مردم بهش رأی ندادن به اندازه کافی، یعنی رقیبش بیشتر پول خرج کرد و رأی جمع کرد. به هر حال این شد که سید عبدالکریم جوادی ناکام از ورود مجلس در سال 90 تصمیم گرفت به شورای شهر وارد بشه. در سال 92 کاندیداتوریش در شورای شهر مشهد پذیرفته شد و موفق به کسب آرای مردم هم شد و وارد شورای شهر مشهد شد. اما مدرک تاجیکستانی از یک دانشگاه ناشناس نیاز به تایید وزارت علوم و تحقیقات داشت، یا شاید مسئولان وزارت علوم هم با دیدن این مدرک قلابی سید عبدالکریم به فکر معنویات افتادن. وزارت علوم اعلام کرد در صورتی این مدرک رو تایید میکنه که دارنده مدرک رو امتحان کنه. یعنی سید عبدالکریم جوادی بعد امتحانی میداد تا ثابت کنه که سواد داره و در صورت قبولی وزارت علوم مدرک معادل میگرفت. همانطور که حدس میزنین سید عبدالکریم جوادی حاضر به امتحان شدن نبود و از طریق واسطه های مختلف و پرداخت بیش از 20 سکه طلا و بیش از 50 میلیون تومان در وزارت علوم نهایتاً در سال 92 موفق به اخذ یک برگه تاییدیه موقت شد. البته گفته میشه که نامه مرحوم آیت الله رضوانی عضو خبرگان رهبری هم برای گرفتن این برگه از وزارت علوم بی تأثیر نبوده. به هر حال دیدیم بعضی وقتا وزیر وزرا میرن به دیدار آیات اعظام، دلیلش برقراری همین روابط. به هر حال سید عبدالکریم جوادی با همین برگه وارد شورای شهر مشهد شد و با القاب مهندس و دکتر شناخته میشد و صدا زده میشد. اما چون مدرک موقت بود و تنها 3 ماه اعتبار داشت، باید مدرک دیگری ارائه میشد که با پرداخت بیش از 50 میلیون تومان مجدد به محمد رضا امجدی
اونم درست شد و بدین ترتیب یه مدرک لیسانس بازرگانی از مؤسسه آموزش عالی پژوهش صنایع ایران در شهر قزوین اخذ شد. اسم مؤسسه اینه، مؤسسه آموزش عالی پژوهش صنایع ایران که در شهر قزوین. بدون اینکه حتی یک سفر به قزوین داشته باشه و سر کلاس‌های مؤسسه آموزشی حضور داشته باشه، مدرک لیسانسش رو از مؤسسه آموزش عالی پژوهش صنایع ایران در قزوین دریافت کرد و چندین بار این مدرک رو برای ادامه حضور در هیئت مدیره مؤسسه به بانک مرکزی جمهوری اسلامی ارائه کرد و اونا مثلا نفهمیدن که این مدرک تقلبیه و ساختگیه یا بی‌اعتباره، براشون مهم نیست. شایان ذکر است که این مؤسسه آموزشی مانند بسیاری از مؤسسات آموزشی خصوصی دیگه دارای مجوز وزارت علومه. داستان فساد در مؤسسات آموزشی و مدرک فروشی در این مؤسسات خودش یه مقوله دیگه‌ایه که الان در حوصله این برنامه نمی‌گنجه. اما جالبه بدونین سید عبدالکریم جوادی با همین مدرک در مؤسسه آموزش عالی فردوس که زیر نظر وزارت علومه تدریس هم کرده و میکنه. مملکت امام زمان یعنی همین. برگردیم به مؤسسه ملل و سید عبدالکریم جوادی در شورای شهر مشهد. در سایت شورای اسلامی شهر مشهد در قسمت مشخصات اعضا نوشته شده که دبیرستان سید عبدالکریم، یعنی نوشته شده سید عبدالکریم جوادی دبیرستان در مدرسه آیت الله کاشانی بوده و از دانشگاه آزاد قزوین مدرک لیسانسش گرفته که از اساس غلطه. بر اساس مدارک واقعی، مدارکی که ارائه شده، حداقل سید عبدالکریم جوادی دیپلمش رو در اسفند 87 از هنرستان هاشمی نژاد قوچان گرفته و اونم در رشته ساختمان و مدرک لیسانسش رو هم از مؤسسه پژوهشی غیر انتفاعی در قزوین گرفته، نه از دانشگاه آزاد قزوین. به نظر میرسه نوشته‌های روی این سایت صرفاً بر اساس اطلاعات غلطیه که خود سید عبدالکریم در اختیار شورای شهر گذاشته. سال 92 سید عبدالکریم جوادی با عنوان جعلی کارشناس ارشد اقتصادی کارش رو در شورای شهر مشهد شروع کرد. سید عبدالکریم جوادی پس از راهیابی به شورای شهر همتش رو برای برقراری روابط نامشروع با شهرداری‌های مناطق مختلف، خصوصا شهرداری منطقه 2 به کار بست تا بلکه بتونه در رفع و رجوع مشکلات پروژه‌های ساختمانی مؤسسه ملل از شهرداری هم کمک بگیره. یعنی سعی کنه چشمان شهرداری ها رو هم بر روی تخلفات مؤسسه ملل ببنده. مجوزات اولیه این پروژه ها از سال 89 تا 92 گرفته شده. شهردار اون زمان مشهد آقای مهندس سید محمد پژمان بود که از دوستان قدیمی سید امین جوادیه و ایشون در اخذ این مجوزها نقش برجسته‌ای داشته. توجه کردی؟ هم سیدن. با تغییر شهردار مشهد مجوزهای سید جوادی ها با مشکلات عدیده‌ای روبرو شد. البته در جریان ساخت و ساز هم تخلفاتی صورت گرفت، اما پس از ورود عبدالکریم به شورای شهر مشهد طی سالهای 92 تا 96 بیشتر مشکلات برطرف شد. یعنی اینا خودش هم 2 مرتبه یه پرونده فساد دیگه است که هیچ کس سراغش نمیره، اصلا به روی خودشون نمیارن. برای مثال پروژه کوه نور یا مجتمع تجاری یاس که یه برج 2 قلوه 32 طبقه اداری تجاریه. این برج در میدان جانباز مشهد واقع شده که جزء محدوده شهرداری 2 شهرداری مشهد و شهردار منطقه 2 آقای محمد رضا قلندر بود در اون زمان. سید عبدالکریم جوادی به مدت 2 سال رئیس کمیته نظارتی منطقه 2 شهرداری مشهد بود، در حالی که از پذیرفتن پیشنهاد حضور در کمیته نظارتی دیگر مناطق شهرداری های مشهد امتناع میکرد. گفته شده باغ 4000 متری گلمکان مشهد با استخر و خانه ویلایی دوبلکس و ماشین کادیلاک شاسی بلند جزیره کیش که در اختیار شهردار قلندر بوده در ردخ و فتخ مشکلات این پروژه نقش برجسته‌ای داشته. این پروژه عظیم تجاری اداری جزء بزرگترین پروژه‌های ساختمانی مشهده
که بیش از 20,000 متر مربع تخلفات ساختمانی و پیشروی در حریم‌های عمومی داره، مثل پیشروی در پیاده‌رو. ارزش این 20,000 متر تخلف از اونجایی که این بنا تجاری اداریه در حدود 1000 میلیارد تومان برآورد شده. 20,000 متر تخلف کردن، چقدرشو به شهرداری دادن نمیدونم، ولی 1000 میلیارد تومان این وسط گیرشون میاد. در ابتدای این پروژه هم گودبرداری غیر اصولی سبب شد کل خانه‌های کوچه پشت اون واقع در یاسه 1 نشست کنه و بیش از 50 خانواده رو با مشکلات جدی مواجه کنه. پرونده شکایت اون خانواده ها و پرونده شکایت از دیگر تخلفات این پروژه سالیان سال به هیچ جایی نرسید و این پروژه همینجوری به صورت پلمپ داره کار میکنه، یعنی پشت درهای بسته مشغول به کار و ساخت و سازش، ولی هنوز به اتمام نرسیده. همین پروژه در مسیر حفاری تونل خط جدید قطار شهری مشهد هم قرار داشت و ماه‌ها بابت این موضوع بین شهرداری مشهد و شرکت قطار شهری مشهد کشمکش بود و احتمالاً مجبور شدن که متروی مشهد رو از یه مسیر دیگه عبور بدن که حالا چقدر خرج اون میشه که اونم از بودجه عمومی مصرف میشه بماند. اما حضور سید عبدالکریم در شورای شهر مشهد نتایج مفیدی برای پروژه‌های مؤسسه ملل در مشهد داشت. پروژه‌ها رشد خوبی کردن و در حال حاضر تعدادی از اونها تکمیل و در حال فروش به مردم هستند. سید عبدالکریم هم بابت این زحماتش پاداش‌های خوبی از برادرش یعنی مدیر عامل مؤسسه دریافت کرد. گذشته از اینها سید عبدالکریم جوادی در طول 4 سال حضور در شورای شهر مشهد به کارچاق کنی هم مشغول بود، یعنی با دریافت مبالغی معنویات تخلفات دیگر متقاضیان شهرداری ها رو هم ماسمالی میکرد. اما چطوری میشه که یک فرد بی سواد 4 سال در شورای شهر مشهد یعنی دومین شهر بزرگ کشور حضور پیدا کنه؟ حدس میزنم بقیه نماینده هم همین داستان داشته باشن. چطور ممکنه که هیچ ارگان نظارتی به بی سواد بودن این شخص پی نبره؟ حتی برای دور 5 شورای شهر هم کاندید شد و پس از روزها و هفته‌ها تبلیغات انتخاباتی در ابتدای صبح روز جمعه که روز رأیگیری بود به دلیل مطرح شدن پرونده‌های فساد اقتصادی در برخی مراجع قضایی رد صلاحیت شد، یعنی همون روز رأیگیری رد صلاحیت شد و اسمش از اسم کاندیداها از لیست کاندیداها خارج شد. اما داستان بیسوادی مدیران مؤسسه ملل تنها به شخص سید عبدالکریم جوادی محدود نمیشه. خود سید امین جوادی هم که سالهای اخیر در تمام مصاحبه ها و شبکه های خبری و روزنامه ها اونو به نام دکتر سید امین جوادی خطاب میکنند، از همین مدرک های عبدالکریمی داره. از سال 1388 که فشارها بر این تعاونی ها زیاد شد و مجبور شدن تحت نظر بانک مرکزی قرار بگیرند، سطح سواد و تحصیلات این افراد از نظر بانک مرکزی یکی از ایرادات اساسی بود. شاید هم در ظاهر مشکل بود و مسئولان بانک مرکزی فقط یه بهانه‌ای برای بریدن گوش مدیران فاسد مؤسسه ملل گیر آورده بودند. جوادی‌ها و دیگر مدیران برجسته مؤسسه به هیچ عنوان حاضر نبودند سمت‌های هیئت مدیره و مدیر عاملی خودشونو با دیگران تقسیم کنند، اما مدرک تحصیلی نداشتن، برای همین به تکاپو افتادن. این سرفصل یکی دیگه از داستان‌های عجیب و غریبی است که تنها در نظام مقدس رخ می‌دهد. اخذ مدرک تحصیلی دکترای فقه. اخذ مدرک تحصیلی دکترای فقه و اصول حوزوی به شرط داشتن مدارک قبلی معتبر حوزوی امکان پذیره و این مستلزم اینه که 6 سال به صورت مداوم در مدرسه علمیه حضور پیدا کنی و دروس حوزوی تحصیل بشه تا بشه مدرک دکترای فقه و اصول دریافت کرد. حالا اینکه اساساً این مدرک دکترای فقه و اصول به چه دردی میخوره خودش یه بحث دیگه است، اما به هر حال یه عنوان دکتری داره. این افراد که میدونستن این کار به راحتی شدنی نیست، یعنی نمیتونن 6 سال برن تو مدرسه حوزوی درس بخونن، خودشون دست به کار شدن. یعنی سال 1392 یک مدرسه علمیه به نام مدرسه علمیه حضرت امام حسن عسکری در شهر قم، بلوار امین، نبش کوچه 25 با مدیریت حجت الاسلام و المسلمین حاج آقا آشتیانی افتتاح کردند.
تمام هزینه‌های این مدرسه، حقوق مدرسان و طلاب، چون طلاب در حال تحصیل هم حقوق میگیرن، همه این حقوق‌ها از مؤسسه ملل و از محل سپرده‌های مردم پرداخت میشه. تمام مدیران اصلی مؤسسه ملل که طلبه هستن عکس‌های با لباس روحانیت گرفتن و با مدارک قبلی خودشون به این مدرسه فرستادن. نام اونها به عنوان طلبه در حال تحصیل در این مدرسه قرار می‌گرفت و بعد از مدتی هم مدرکی که سید امین جوادی دستور میداد و صلاح میدونست به اونها داده میشد یا براشون صادر میشد. سید امین جوادی مدرک دکترای خودش رو به همین شکل دریافت کرده، یعنی از مدرسه فقهی که خودش درست کرده گرفته. تمام اطرافیان فامیل های اونم میدونن که سواد حوزوی اون در چه حده. در حال حاضر عبدالکریم جوادی با سمت معاون اصلی برادر بزرگ خودش سید امین در امور املاک و سرمایه گذاری های کلان مؤسسه مشغول به کاره. این بدان معناست که عبدالکریم جوادی با وجود تمامی پرونده های تبانی و فساد در شورای شهر و مؤسسه ملل و داشتن پرونده باز فساد اقتصادی در قوه قضاییه و مدرک تحصیلی تقلبی همچنان میتونه ناظر و مجری کلیه پروژه‌های در دست احداث و خرید و فروش املاک مؤسسه ملل باشه. هزاران میلیارد تومان ارزش این املاک و پروژه است. از طرفی املاک ضمانتی وام‌های کلان هم که به تصرف مؤسسه در میاد در اختیار همین آقای عبدالکریمه. یعنی فروش این املاک از طریق مزایده بر عهده سید عبدالکریم جوادی گذاشته شده. از دیگر تخلفاتی که به راحتی در این مؤسسه اعتباری رخ میده، اختصاص وام‌های میلیاردی کارمندی با بهره‌های بسیار پایین به مدیران عالی رتبه مؤسسه است. نکته حائز اهمیت این تخلفات یا این تخلف اینه که بیشتر این به اصطلاح کارمندان عالی رتبه مؤسسه با پول این وام‌ها املاک خریداری میکنن و همون املاک رو دوباره به خود مؤسسه اجاره میدن با اجاره‌های سنگین. برای مثال ملک شعبه احمدآباد مشهد متعلق به سید عبدالکریم جوادیه که در 5 سال گذشته به مبلغ ماهی 150 میلیون تومان به خود مؤسسه اجاره داده شده. ملکی که با وام خود مؤسسه گرفته شده یا خریداری شده. از دیگر نکات قابل توجه واگذاری مسئولیت‌های مهم مؤسسه به همسران سید امین جوادی است. از جمله خانم آزیتا بریموندی همسر سوم سید امین جوادی رئیس کل اداره وام و اعتبارات مؤسسه است و خانم سحر الیاسبند همسر چهارم سید امین جوادی که از ابتدا رئیس کل اداره سهام مؤسسه ملل شده. داستان ازدواج چهارم سید امین جوادی یه درامای تمامه در مؤسسه و بیشتر کارمندان شنیدن راجبش حداقل. لازم به توضیحه که سید امین جوادی دارای 4 همسر رسمی است. سید عبدالکریم جوادی هم 4 همسر رسمی داره. جالب اینجاست که یکی از سمت‌های سید عبدالکریم جوادی رئیس ستاد امر به معروف و نهی از منکر خود مؤسسه ملل. و نکته دیگه این که بنابر اساس تحقیقات محلی و گزارشات واصله حجت الاسلام و المسلمین سید ابراهیم رئیسی رئیس قوه قضاییه هم از دوستان نزدیک حجت الاسلام سید امین جوادیه. یعنی به احتمال قریب به یقین حجت الاسلام رئیسی هم یه سهمی در دزدی‌های حجت الاسلام جوادی داره. برای همینه که چشم قوه قضاییه روی این همه فساد مؤسسه اعتباری ملل بسته شده. جمع کل دارایی‌های مؤسسه ملل تا امروز حدود 30,000 میلیارد تومان برآورد میشه که 87% درآمد مؤسسه از بابت همون تسهیلات یا وام‌هایی که به مردم داده میشه. تا امروز 300 میلیارد تومان در صورت‌های مالی جزء وام‌های سوخت شده به حساب اومده. و یه مسئله راجع به وام‌های سوخت شده اینه که فکر کنم بعد از 18 ماه کلاً از حساب‌ها خارج میشه. یعنی 300 میلیارد تومان احتمالاً چیزی که در 18 ماه گذشته یا در 2 سال گذشته مشکوک الوصول شده. همونطور که ملاحظه کردین جمهوری اسلامی جاییه که چند فرد بی سواد میتونن با دزدی از مال مردم یک امپراتوری مالی فاسد به وجود بیارن که دقیقاً مثل یه باند مافیایی عمل میکنه. این باند مافیایی به راحتی قادره در سیستم مالی کشور اخلال کنه
در شهرداری‌ها تخلف کنه و اموال مردم عادی رو غارت کنه و حکومت هم به شرط سهیم شدن در معنویات از دزدی این مافیا چشم برمی‌داره و چشمش رو روی این قانون شکنی‌ها میبنده. هر کس نسبت به مسئولیتش سهمی میبره، هرچی مسئولیت بالاتر سهم بیشتر. حکومت دزدان بی سواد برازنده ترین نام حکومت اسلامیه. حالا ما به حکومت اسلامی نشون دادیم دیگه. قوه قضاییه هم اگه نمیدونست، الان ما با انگشت اشاره محل وقوع فساد و نوع فساد یا نوع فسادها رو بهشون نشون دادیم. ببینیم چیکار میکنن. اگه قوه قضاییه ترتیب اثر نشان نداد، مجددا مدارک دیگری از دزدی‌های خانواده جوادی و شرکا در همین مؤسسه ملل ارائه خواهد شد. البته اگر واکنشی نشون بدم همچنان مدارک دیگر رو ارائه خواهیم کرد. البته من چشمم آب نمیخوره که کار خاصی بکنن. فقط خواستم که شما بدانید، مخصوصا شما برادران ولایت مدار که با یه ذره حقوق افتادین دنبال حکومت اسلامی. و کلام آخر این که تا زمانی که به این دزدی‌ها بی تفاوت باشیم، این دزدی‌ها ادامه خواهد یافت. هر چه در فهم تو آید، آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. کمک رسانی با اپوزیت را از یاد مبرید. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در آمده. حساب پیپل آسان ترین راهه و حساب بانکی و آدرس پستی هم هست. به صفحات مجازی اپوزیت در شبکه‌های اجتماعی هم سر بزنید و حمایت کنید. خلاصه تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و بدرود.